به دنبال پیروزی‌های عراق، سفیانی برای تسلط بر کل منطقه خاورمیانه سپاهش را به سوی ایران می‌فرستد. اینان تا منطقه استخر که شیراز یا اهواز کنونی باشد پیش می‌آیند که در آنجا با سپاه خراسانی روبرو شده و اولین شکست خود را تجربه می‌کنند. با درود و سلام به همراهان فارسی کینگ، ما در این ویدیو سعی داریم از خروج و فتوحات سفیانی تا کشته شدن او توسط امام زمان را برایتان از تفاسیر بزرگان و عالمان دین شرح بدهیم. قبل از دیدن این ویدیو کانال ما را سابسکرایب و برای حمایت از ما کافی است این ویدیو را لایک کنید و در ادامه با من همراه باشید. اولین شکست سفیانی از سپاه ایران خواهد بود. اندکی پس از مسلط شدن سفیانی بر شام در منطقه مرزی کشورهای عراق، ترکیه و سوریه و نزدیک شهر دیر و زور، گنج و ثروت قابل توجهی نمایان می شود که ممکن است جواهرات، معادن کانی ارزشمند یا نفت و امثال آن باشد. سپاهیان بیشماری از آسیای میانه و ترکیه، اروپا، عراق، مصر به این منطقه سرازیر می شوند. جنگ بزرگی در این منطقه رخ می دهد و سفیانی با کشتن حدود 100 یا 400,000 نفر فاتحانه رقبای خیش را از میدان بیرون می کند. روایات توصیف کننده آستانه ظهور گاه از افرادی سخن به میان آوردند که در آن مقطع در سرزمین‌های درگیر به نقش آفرینی خواهند پرداخت. از جمله این افراد می توان به خراسانی، سید حسنی، حسینی، یمانی، نفس زکیه، ابقه، اصحاب و سفیانی اشاره کرد که درباره برخی از آنها مانند ابقه و اصحاب اطلاعات بسیار اندکی ارائه شده و درباره برخی مانند سفیانی بیش از 100 روایت بیان شده و به تفکیک از اقدامات و جنایات او از شام و اردن فعلی تا قرقسیا، عراق و عربستان پرده برداری نمودند. در این ویدیو به دنبال آن هستیم که از سوی به اجمال ماجرای قیام سفیانی را از ابتدا تا انتها مرور کنیم و نیز به نقد گفتارها و گویندگانی که به مصداقیابی این شخصیت مبادرت ورزیدند بپردازیم. سفیانی کیست؟ سفیانی شخصی زشت روی و از نسل بنی امیه، ابو سفیان و یزیدی است که درباره نام، نسب و سیمایش از حضرت علی علیه السلام نقل شده که فرمودند پسر هند جگرخوار از بیابان یابس بیرون می آید. او مردی متوسط القامه، صورتش وحشتناک و سرش ضخیم و آبل رو است. اگر او را ببینی خیال می کنی که یک چشمی است. اسمش عثمان و پدرش انبسه و او از اولاد ابو سفیان است. او خروج می کند و به سرزمین آرام می آید و بر منبر آن می نشیند. به تصریح روایات معتبر او اولین نشانه حتمی و قطعی ظهور است. او هرگز سر به بندگی خداوند نساییده است و زنازاده و دشمن اهل بیت و پیروان ایشان می باشد. البته او در مقطعی برای بهره‌مندی از همراهی غربیان صلیب به گردن می آویزد. سرآغاز شورش سفیانی 6 ماه پیش از ظهور و در ماه رجب اقداماتش را آغاز می کند. سرآغاز شورش او از وادی یابس، تنگه‌ای بی آب و علف از شام است. این منطقه مرز 3 کشور اردن، سوریه و فلسطین را تشکیل می دهد. به عبارت دیگر از هر کدام از این 3 کشور ممکن است او شورش کند که احتمال اردن و سوریه بیشتر از فلسطین است و با مراجعه به نقشه می توان احتمال اردن را نیز بیش از سوریه دانست. پس از مدتی کوتاه او بر 5 منطقه دمشق، فلسطین، حمص، حلب و اردن مسلط می شود. این 5 منطقه را می توان کنایه از کل شام دانست. لازم به یادآوری است که همزمان با او یمانی و خراسانی نیز دست به قیام و اقدامات انقلابی می زنند. روایات اصحاب و ابقه را تنها موانع موجود بر سر راه سفیانی برای سلطه بر منطقه شام بیان کردند که به دلیل اجمال بسیار این روایات نمی توان اطلاعات دقیقی درباره این دو شخصیت به دست آورد. ظاهراً در آن ایام دولت‌های حاکم بر شام از پایگاه اجتماعی قابل توجهی برخوردار نیستند که در مدتی کوتاه سفیانی می‌تواند بر تمام این مناطق سلطه یابد. البته از حمایت یهودیان و غربیان از سفیانی در دستیابی به این موفقیت نباید چشم پوشی کرد. اولین نداهای آسمانی در ماه رجب به گوش می‌رسد که بدانید لعنت خداوند شامل حال ستمگران می‌شود. خداوند مهدی را فرستاده است. حرف‌هایش را بشنوید و از او اطاعت کنید. به دنبال شورش سفیانی و قیام خراسانی و یمانی در ماه شعبان در دیگر مناطق شرق و غرب نیز جنگ‌ها و شورش‌ها به راه می‌افتند. در ماه رمضان با 3 اتفاق غیر عادی فضای جهان به طور جدی ملتهب می‌شود. خسوف و کسوف غیر عادی در ابتدا و میانه ماه. این ماجرا به نحوی است که از زمان حضرت آدم بی سابقه است و همگان را دچار بهت و حیرت می‌کند. با توجه به تاکید روایات بر اهمیت این ماجرا و بی سابقه بودن آن از ابتدای حیات بشر بر کره خاکی،
توجیهات و احتمالاتی که درباره تاثیر اجرام آسمانی بر وقوع این ماجرا در برخی آثار آمده قابل اعتنا نیستند. نداهای آسمانی جبرئیل و ابلیس. این دو ندا در روز 23 ماه رمضان برمیخیزد، با این تفاوت که یکی در ابتدا و دیگری در انتهای روز است. این نداها دو جبهه حق و باطل را به جهانیان معرفی می‌کنند. شیطان جهانیان را از شورش سفیانی مطلع ساخته، آنان را به یاری او فرا می‌خواند. در ماه رمضان 30,000 نفر از قبیله بنی کلب که ظاهراً همان دروزی‌هایی هستند که در لبنان امروز ساکنند، با سفیانی بیعت می‌کنند. این جمعیت پشتوانه نیروهای سفیانی را برای پیشبرد اهدافش تامین کرده و او را از یک کودتاچی به حاکمی نیرومند مبدل می‌سازد. اندکی پس از مسلط شدن سفیانی بر شام، در منطقه مرزی کشورهای عراق، ترکیه و سوریه و نزدیک شهر دیر و زور، در پی نمایان شدن گنج و ثروت قابل توجهی، جنگ خانمانسوز قرقسیا رخ می‌دهد. سپاهیان بیشماری از آسیای میانه و ترکیه، اروپا، عراق و مصر به این منطقه سرازین می‌شوند. جنگ بزرگی در این منطقه رخ می‌دهد و سفیانی با کشتن حدود 100 یا 400 هزار نفر فاتحانه رقبای خویش را از میدان بیرون می‌کند. جنگ به نحوی است که امکان دفع یا انتقال کشته‌ها وجود ندارد. از همین رو بدن کشتگان خوراک درندگان می‌شوند. روایات تاکید می‌کنند در این جنگ شیعیان حداقل حضور و تلفات را خواهند داشت. این اولین پیروزی سفیانی در خارج از منطقه شام است که پشتوانه اقتصادی حکومت او را تامین می‌کند. جنایات عراق سفیانی با به دست آوردن پیروزی در قرقسیا بر رقبای شرقی و غربی خود و با استفاده از بی‌ثباتی سیاسی موجود در عراق، حرکت خود را به مناطق مرکزی عراق شروع می‌کند. او که در ماه ذی‌قعده با سپاهی 130,000 نفری به بغداد می‌رسد. در دهه سوم این ماه در عراق کشتارگاهی به راه می‌اندازد که بوی خون و تعفن همه جا را فرا میگیرد و تا مدت‌ها دجله رنگ خون به خود دارد. حداقل 60,000 نفر در مدتی کمتر از 3 هفته تنها روی پل بغداد کشته میشوند. انگیزه سفیانی صرفاً کشتار شیعیان است و برای سر هر شیعه رقمی را به عنوان جایزه تعیین می‌کند. ولی با توجه به مشکلات اقتصادی موجود در عراق، مردم حتی به همسایه‌های خویش نیز رحم نمی‌کنند و آنها را به جرم شیعه بودن می‌کشند. سفیانی مشابه ماجرای بغداد را در کوفه نیز به راه می‌اندازد، با این تفاوت که علاوه بر مردم عادی، 70 عالم شیعه به دست او در این شهر به شهادت می‌رسند و 70,000 دختر را اسیر می‌کند. تعداد سپاه سفیانی به هنگام حمله به کوفه 70,000 نفر بیان شده است. او آرام آرام بر تمام عراق مسلط می شود. سفیانی برای تسلط بر کل منطقه خاورمیانه سپاهش را به 3 دسته تقسیم می کند. دسته‌ای در عراق باقی می مانند. اینان به طور طبیعی همان جنایات پیشین را ادامه می دهند و به تاراج مردم بیچاره و نفرین شده عراق می پردازند. دسته‌ای به ایران حمله ور می شوند. اینان تا منطقه استخر پیش می آیند که در آنجا با سپاه خراسانی روبرو شده و اولین شکست خود را تجربه می کند. دسته‌ای به شبه جزیره عربستان حمله ور می شوند. این دسته به راحتی تا مدینه پیش می آیند و در طول 2 روز و 3 شب به حریم نبوی نهایت گستاخی را روا می دارند و حرم، مسجد و منبر رسول خدا را ویران کرده و مسجد را آلوده و نجس می سازند. همزمان با اقدامات سپاه سفیانی، حکام مکه بیان که نگران اقدامات آنان باشند، نفس زکیه را که فرستاده امام زمان است شهید می‌کنند. امام زمان علیه السلام و یاران ایشان در آستانه عاشورا به مکه میآیند و حاکمان مکه را سرنگون می‌سازند. اخبار ظهور و سلطه بر مکه به گوش همه مردم جهان و خصوصا سفیانی و سپاهش میرسد. او 12,000 نفر از سپاهیانش را که در مدینه به جنایت و تاراج مشغولند روانه مکه می‌سازد. این سپاهیان در بیابان بیدا میان مکه و مدینه با خشم الهی در هم کوبیده میشوند و همگی به جز 2 نفر در زمین فرو میروند. این واقعه که از آن به عنوان خسف بیدا یاد می شود، آخرین مورد از نشانه های حتمی ظهور و تنها مورد از آنهاست که پس از ظهور رخ می دهد. سفیانی جدی ترین و عجیب ترین شکست خود را در این ماجرا تجربه می کند.
روایات از 2 نفر باقی مانده با القاب بشیر و نذیر یاد کردند. جبرئیل سر این 2 را به پشت برمیگرداند. بشیر به خدمت امام زمان رسیده و گزارش ماجرا را برای ایشان نقل می‌کند و سپس به دست حضرت توبه کرده و به حالت عادی باز می‌گردد. نذیر نیز به سفیانی گزارش ماجرا را می‌دهد و بلافاصله هلاک می‌شود. سپاهیان سفیانی از این پس عقب نشینی را تجربه می کنند تا حوالی دریاچه تبریه 2 لشکر مهدوی و سفیانی با هم رو در رو می شوند. دریاچه تبریه در قسمت غربی وادی یابس قرار دارد. این منطقه که سرآغاز شورش سفیانی را به چشم خویش دیده بود، 9 ماه بعد از آن و 3 ماه پس از ظهور امام زمان شاهد سرانجام او خواهد بود. سفیانی با لشکر و مالهای سواری خود خروج می کند و تعداد 170,000 نفر با او خواهند بود و در دریاچه تبریه فرود می آیند. آنگاه مهدی در حالی که جبرئیل پیشاپیش او حرکت می کند به سوی سفیانی به راه می افتد. آنان در شب راه می روند و روز را پنهان می شوند و مردم هم از آن حضرت متابعت می کنند تا اینکه در دریاچه تبریه با سفیانی روبرو می شوند. ساعتی طول نمی کشد که خدا همه اصحاب سفیانی را هلاک می نماید و غیر از سفیانی کسی از آنها باقی نمی ماند. آنگاه امام زمان او را گرفته در زیر درختی که شاخه های آن به طرف دریاچه تبریه متمایل است می کشد و در پی آن شهر دمشق را آزاد می کند.